سلام و عرض ادب. اینجا A to Z کافی. در خدمتتون هستیم با قسمت اول برنامه هامون که با آقا مهدی گل قراره که 0 تا 100 دستگاه‌های اسپرسو رو در خدمتتون باشیم. آقا مهدی برای شروع داستان یه سری بزنیم به تاریخچه دستگاه اسپرسوها که اطلاعات ضد و نقیضی هم هست توی اینترنت راجع به این موضوع. یعنی شما به 4 تا 5 تا سورس میرسی که نمیدونی کدومش درسته، ولی چیزی که ویکی‌پدیا به ما میگه اینه که آقای لویجی بیزرا در سال 1903 میان این دستگاه رو عرضه میکنن. حالا میگن قبل ایشون یه آقای دیگه هم بوده توی شهر تورین ایتالیا که توی نمایشگاه اینو عرضه کرده. خیلی نمیخوام وارد این داستانو بشم، ولی اون چیزی که عموم مردم میگن و حرفه رو شما برای ما توضیح بده که چی بوده اصلا این قضیه، از کجا شکل گرفته و به اینجا رسیده. علیرضا، خارج از بحث اسامی و تاریخچه ها و اعداد ارقامی که حالا به قول خودت زد و نقض توی سورسایی که هست، بیا اینجوری شروع کنیم بحثو که اصلا چرا دستگاه اسپرسو به وجود اومدن. زبان ایتالیایی اسپرسو به معنای سریعه. ایده از اینجا شکل گرفت که بالاخره زندگی ماشینی انسان امروزی چه جمله‌ای زمان برامون خیلی مهمه. شما نگاه کنید تو بحث مواد غذایی، فست فودا به وجود اومدن. یه پیتزا توی 10 دقیقه تو رو سیر میکنه. حالا آب میوه‌های طبیعی توی 5 دقیقه گرفته میشه، توی 2 دقیقه گرفته میشه. توی بحث اسپرسو هم، توی بحث قهوه هم ما یه همچین مسئله رو داشتیم. به وجود اومد از این ایده که زمان انسان محدود شده. درست. اسپرسو به معنای الان ما یه ویدیو میخوایم بگیریم چند وقته آره نمیشه، واقعا زمان محدود، زمان خیلی محدود شده. در واقع اسپرسو یک روش دماوریه که توش سرعت خیلی مهمه. این ایده اصلی این دستگاه ها بود. خب حالا بیشتر برامون بگو، از این بگو که چه فرایندی اتفاق میفته داخل این دستگاه ها. یه خورده از اجزاشون برامون بگو، چیزی که خیلی تخصصی نباشه، فقط میخوایم بدونیم چه اتفاقی داخل این دستگاه میفته که اون عصاره رو ما میتونیم از دونه آسیاب شده قهوه بگیریم. درسته. به ترتیب میریم جلو علیرضا، چون سرعت برای ما خیلی مهم بود توی این روش دماوری. ما یه قطعه نیاز داریم که آبو خیلی سریع جوش بیاره. درسته. و یه قطعه نیاز داریم که فشار آبو برای ما بالا ببره. به خاطر همین به این دستگاه یک قطعه اضافه شد به اسم المنت واسه جوش آوردن آب، و یک قطعه به اسم پمپ یا سرپمپ که فشار آب بالا ببره. توی دستگاه اسپرسو، چه خونگی چه صنعتی، این دوتا قطعه خیلی خیلی به ما کمک میکنن که توی زمانی کمتری ما عصارمون رو بگیریم. که این فرایندی که اتفاق میفته هم روی این که اینجا گذاشتیم. آره حتما توضیح بهمون. این مخزنیه که ما توش آبو به جوش میاریم علیرضا، که بهش میگن بویلر. به واسطه همین المنتی که اینجاست. که این بویلر 1/3 معمولا آبه و مابقیش بخار آبه. و کارکرد حالا این دستگاه به این شکله که آب به واسطه پمپی که توی دستگاه و این لوله ها میاد توی هد گروپ ها. این قطعه اسمش هد گروپ علیرضا، میاد توی هد گروپ و شما به واسطه پورتا فیلتری که میبندی از این عصاره میگیری. درست. یعنی کارکرد خیلی خیلی راحتی داره به ظاهر. البته حالا یه جای من خوندم که این نازل بخار رو بعداً اومدن به این دستگاه اضافه کردن. دقیقاً این همون استیم ونده است که با شیر و فوم میگیرن و اینا. از همون بویلر تامین میشه بخارش یا اینکه؟ آره دقیقاً. این دستگاهی که حالا ما توی این ویدیو داریم علیرضا سینگل بویلره. یعنی ما یک بویلر مرکزی داریم، هم برای عصاره گیری، هم برای آب جوش و هم برای بخار. گفتم 1/3 این بویلر آب، ما بقیش بخاره و لوله هایی که بالای دستگاه وصل شده طبیعتاً ازش بخار میاد برای اینکه شما شیر و فوم بدید. و یک لوله هم داریم که طبیعتاً باید پایین بویلر باشه واسه آب جوشت
و 3 تا لوله که اومده سر هد گروپ‌ها برای گرفتن عصاره. خیلی عالی. کی اومده ها؟ حالا که فهمیدیم چه فرایندی اتفاق میفته توی این دستگاه‌های اسپرسو ساز، دوست دارم که یه چند تا تفاوت بین خونگی و صنعتیش هم برامون بگی که حتما. ببین علیرضا، خب ما بویلر رو توضیح دادیم که دستگاه صنعتی، دستگاه خونگی طبیعتاً بویلرشون خیلی کوچیک‌تره که این تفاوت خیلی عمده‌ایه. دستگاه خونگی معمولاً 1 تا 1.5 لیتر آب میگیره کلاً، که حالا تو تصور کن نصفش هم بخواد بخار باشه یعنی 75 صدام لیتر ما کلاً آب داریم. بعد حجم این دستگاه‌ها مینیمومش مثلا چقدره؟ کوچکترین دستگاه 2 گروپ مثلا 2 گروپ دیگه از 6 لیتر شروع میشه به بالا. خب این تفاوت خیلی، آره دقیقاً. واسه همین که خیلی از حالا افرادی که از دستگاه خونگیشون قهوه زیادی میگیرن معمولاً بعد از یه مدت دچار ایراد میشه دستگاه، چون توان اینو نداره که به طور یعنی پیوسته ازش بتونی عصاره بگیری، چون حجم بویلرش خیلی محدوده. خب سوال اینجاست که این پیوسته یعنی چی؟ یعنی دستگاه خونگی رو تو طول مدت 6 ماه از دستش میدی کیفیتش میاد پایین، یا اینکه شما منظورت اینه تو یه روز نمیشه ازش 10 تا قهوه گرفت؟ ببین منظورم اینه که الان تو با دستگاه صنعتی شما میتونی مستمر 5 تا 6 تا 10 تا قهوه بگیری، چون مخزنی که این داره خیلی متفاوته با مخزن دستگاه خونگی. ولی مخزن خونگی تو یه عصاره که میگیری، شما یه عصاره که از دستگاه میگیری، چون 1 لیتر آب کلا داره، طبیعتاً سریع افت دما پیدا میکنه و آب دوباره وارد بویلر بشه و گرم بشه یه خورده زمان میبره. یه فاصله باید باشه بین 2 تا شات قهوه‌مون، منظور از پیوستگی اینه. ولی اینکه توی مدت طولانی دستگاه به مشکل میخوره، نه، به این شکل نیست. به این شکل نیست. یعنی اگه یه خانواده 5 نفره یه دستگاه خونگی تو خونه داشته باشن، صبح با هم نمیتونن قهوه بخورن دیگه؟ نه، با هم میتونن ولی باید صبور باشن. چون طبیعتاً عصاره خوبی ممکنه نتونن بگیرن. توی تفاوت‌های خونگی و صنعتی ما به بویلر اشاره کردیم. المنت هم یکی از تفاوت‌های این دستگاه هاست که توان المنت دستگاه خونگی معمولاً 1450 وات، ولی دستگاه صنعتی از 3800 4000 وات به بالا شروع میشه. الان این چند واته؟ این 4000 واته این المنت. خوب وات. آره. 2 شاخ از 4000 واته. یه تفاوت دیگه که دارن دستگاه خونگی و صنعتی علیرضا، این قطعه است که اسمش پمپ. توی دستگاه خونگی پمپ، ویبریشن پمپش میگن، که این به واسطه این یعنی الان نمونه خونگی هست. آره، این دقیقاً پمپ یک دستگاه خونگیه. ویبریشن پمپش میگن، پمپ ویبریه. توضیح کاملش رو توی ویدیو میگم بهتون. و دستگاه صنعتی این نمونهشه که بهش روتری پمپ میگن، پمپ چرخشی میگن. خب مهدی جان، اگه بخوایم یه خورده از بیرون به این دستگاه نگاه کنیم، حالا ما الان راجع به فرآیندش پرسیدیم، شما هم لطف کردی بهمون اطلاعات دادی. الان میدونیم داخل دستگاه چه اتفاقی میفته. حالا بخوایم اگه از بیرون به این قضیه نگاه بکنیم، راجع به پورتوفیلترها، سایزاشون و اینا برامون یه مقدار توضیح بده که ببینیم چه خبره، چه فرقایی با هم میکنن. پورتوفیلتر خب تفاوت عمدهش با صنعتی خونگی اندازه علیرضا، قطر داخلی این فرق میکنه. دستگاه خونگی معمولا 80%شون 51 قطر داخلی این 5 سانت و 1 میله. دستگاه صنعتی 58 و 53. 5 سانت و 1 میل و 5 سانت و 8 میل. یعنی ما توی خونگی 51 داریم و 58، توی دستگاه صنعتی 53 داریم و 58. خب توی بحث عصاره‌گیری با پورتوفیلترهای مختلف چه برامون توضیح بدی که چه اتفاقی میفته؟ مثلا بسکت 53 با 58 چه فرقی میکنه؟ خب ببین علیرضا، پورتوفیلتر فقط اندازه‌شون با هم فرق میکنه. طبیعتاً سطح مقطع پورتوفیلتر 58 بیشتره. درست. عصاره بهتری میتونه به تو بده، چون آب بیشتری داره روی قهوه تو میریزه. تنها تفاوتشون همینه. سطح مقطعشون تفاوتشونه که توی بسکت 58 عصاره بهتری میتونیم بگیم. حالا که ما فهمیدیم داخل این دستگاه چه فرآیندی اتفاق میفته، خورده راجع به پورتوفیلتر هم صحبت کردیم،
ببین مهدی، از نظر من، البته این نظر حالا شخصیه، یکی میگه که من دستگاه خیلی خفنی دارم تو خونم، عصاره خیلی خفنی هم میگیرم، ولی به نظر من اون نمیدونم چرا اون قهوه‌ای که تو کافه میری سفارش میدی میخوری، مزهش با اون چیزی که با دستگاه حداقل خونگی نرمال میتونی بگیری خیلی تفاوت داره. دوست 100%. دارم که این تفاوت رو برامون بشکافی یه مقدار، که چرا. حالا بگذریم از این که نحوه عصاره‌گیری و که کارهایی که باریستا انجام میده باید دقیق باشه و اینا به کنار، ولی تفاوت عمدهشون توی چیه؟ خب علیرضا، خودت گفتی تفاوتشون زیاده، ولی یه تفاوت عمده دارن این دو تا دستگاه که این قطعه است. این قطعه توی دستگاه خونگی پمپ ویبریه. درست. فشار آب رو منظم زیاد نمیکنه به واسطه ویبره. حالا ما اینو خودمون تست میکنیم توی این ویدیو، به واسطه پرتاب فشار رو زیاد میکنه. درست. ولی پمپ توی نمونه صنعتی صنعتی پیوسته و منظم فشار رو زیاد میکنه. خود همین یه عامل خیلی خیلی تاثیرگذار توی اسارت. شما فکر کن روی سطح پورتافیلترت آب به این شکل وارد بشه یا خیلی منظم به این شکل وارد بشه. منظم یعنی وارد یه عاملیه شدنش، که خیلی بهش اشاره نمیکنن توی تفاوتشون و نحوه اسارتشون، ولی خیلی خیلی تاثیرگذاره. که اون طعم قهوه رو قطعا 100%. عوض میکنه. 100%. آقا مهدی، میخوام یه مقدار از این بحث تخصصی بویلر و المنت و اینا بیام بیرون، یه سری سوال عموم مردم رو بپرسم، خودمو بذارم جای کسی که تازه میخواد کافه بزنه یا کسی که برای خونش میخواد دستگاه خونگی تهیه کنه. اول بهمون توضیح بده که این اختلاف قیمت بین دستگاه‌ها بابت چیه؟ یعنی کسی که یه دستگاه 50 میلیون تومانی میخره با کسی که یه دستگاه 130 میلیون تومانی میخره، این کجا قابل مشاهده است این اختلاف؟ خب علیرضا، اول من اینو توضیح بدم که کارکرد 90% دستگاه صنعتی یکسانه. یعنی نحوه طراحیشون و خروجیاشون به یه شکله. پارامتر خاصی توی دستگاه‌های سینگل بویلر قابل تنظیم نیست. طراحی لوله ها، طراحی برد و طراحی برقی این دستگاه کاملا یکسانه. اما علیرضا یه مثال برات میزنم. تو با پراید میتونی تا مشهد بری، با بنزم میتونی تا مشهد بری. پراید اذیت میشه. آره. خب طبیعتا خیلی تفاوت داره. تفاوت عمدهشون توی جنس قطعات، توی جنس لوله ها، توی جنس حتی سیم کشیه، حتی جنس بدنی دستگاه. مثلا حالا دستگاه اسپانیایی از لحاظ بدنی یه مقدار ضعیف‌ترن نسبت به دستگاه ایتالیایی. ایتالیایی. کلا چند نمونه دستگاه داریم، ایتالیایی و اسپانیایی، همین دو کشور؟ عمده دستگاهی که توی بازار آره اسپانیایی و ایتالیایی. مثلا همین المنتی که می‌بینیم، این جنس این توی دستگاه ایتالیا و اسپانیا با هم فرق میکنه. جنس بدنه مثلا دستگاه یعنی متریال کلا دقیقاً متفاوت. اینجوری بگم، دستگاه ایتالیایی متریال بهتری استفاده کردن. حتی بدنه دستگاه ایتالیا از جنس ABS. خب ABS جنسی که واقعا گرونه، ولی قطعات دستگاه اسپانیایی بدنه‌هاش از جنس مثلا آهنه. خب این تفاوت زیادی از لحاظ قیمتی. حتی من شنیدم یه سری از قطعه های دستگاه اسپانیایی هم ایتالیاییه، درسته؟ دقیقاً گفتم توی ویدیو کاملا تفاوت اینا رو نشون میدیم. برد دستگاه ایتالیایی جیکاره، برد دستگاه اسپانیایی هم جیکاره. فلومترش، پمپش، همین پمپی که توی دستگاه ایتالیایی تو پمپ دستگاه اسپانیایی هم هست. گفتم 90% با هم یکسانن، ولی جنس لوله ها، سیمکشی، بدنه، اینا من الان طبیعتاً با هم میخوام فرق شما رو میکنن. به یه چالش بکشم. اگه ما از یک دونه قهوه، حالا آسیابش رو نمیدونم میشه یکسان باشه برای هر دستگاه، فکر کنم متفاوته آسیابا که طبیعتاً کالیبر میکنن، ولی حالا یک دستگاه خاص رو در نظر بگیر، مثلا لاسپازیاله، مثلا سال 2017 با 2022. اگه از یک دونه قهوه ما بخوایم عصاره بگیریم همزمان از دو دستگاه، آیا تفاوتی توی عصاره وجود داره از لحاظ طعم، از لحاظ کیفیت یا نه؟ اگه باریستایی باشه که کارشو بلد باشه قطعا نه. قطعا نه. یعنی همه اینا رو توضیح دادیم که به این برسیم. درسته
جنس بدنه، جنس لوله ها، جنس قطعات با هم ممکنه فرق کنه، ولی خروجی کار اگر باریستا کارشو بلد باشه یکسانه. خب آقا مهدی گل، به ما توضیح بده. ببین خیلی از علاقه‌مندان به قهوه میتونم بگم، خیلی از باریستا که تازه میخوان کارشون رو شروع کنن، خیلی ها میخوان کافه بزنن، چی بهشون پیشنهاد میکنی؟ و اینکه با چه دستگاهی شروع بکنن، تو چه رنج قیمتی، و کلا توصیه‌ات واسه این افراد چیه؟ ببین علیرضا، با توجه به شرایطی که الان حالا توی کشورمون هست، معمولا واسه شروع یه بیزنس همه محدودیت مالی داریم، واسه همین باید بتونیم خوب اینو مدیریت بکنیم. چند تا نکته رو میگم خیلی میتونه کمک کنه به حالا شخصی که میخواد کافه را بندازه. اول از همه این که روی برند دستگاه وسواس خاصی نداشته باشن، به شرط اینکه از سلامت دستگاه مطمئن باشن. این خیلی موضوع خیلی مهمه. مهمه. یعنی از شرکتی خریداری کنن که دستگاه رو جنرال سرویس کرده باشه. راجع به جنرال سرویس علیرضا ما یه ویدیو داریم که 1 ساعت میشه راجعش صحبت کرد. جنرال سرویسی که اصولی باشه. و نکته بعد این که بتونه دستگاه شما رو گارانتی کنه، چون شخصی که دستگاه رو جنرال سرویس اصولی کرده باشه قطعا میتونه با شما گارانتی 1 ساله هم بده، خدمات پس از فروش 2 ساله هم بده. این یه نکته خیلی مهمه. نکته بعدی، توی بودجه، توی مدیریت بودجه چند تا فاکتور رو حتما در نظر بگیرم. آسیاب قهوه هم به اندازه خود دستگاه اسپرسو مهمه. چیزی که خیلی اصلا رعایتش نمیکنن. یعنی طرف مثال میگم 200 میلیون پول داره، 150 میلیون 170 میلیون میذاره بابت دستگاه اسپرسوش، 30 میلیون میذاره بابت دستگاه آسیابش که کاملا غلطه. ما توی ویژگی‌های یک استاره خوب که ویدیوشو داریم توضیح میدیم که یک استاره خوب اولین فاکتورش یک گرایند خوبه، یک درجه آسیاب خوبه و یک درجه آسیاب خوب به شما یک گرایندر خوب میده. پس آسیاب یا همون گرایندر مکمل دستگاه 100%. حتی من در حرف خطرناکیه ولی حتی میتونم بگم از خود دستگاه اسپرسو هم مهمتره. حالا صاحبان دستگاه اسپرسو آره، حمله نکنن. ان تو برنامه بعدی هم با هم بشینیم گپ و گفت کنیم و بتونیم به دردی هم خورده باشیم. حتما. دم شما گرم. مرسی که وقتتون رو به ما دادین. اینجا A to Z کافی چاکس.